درود بی پایان به ایران، درود بی پایان به همه شما دوستان عزیزی که بیننده این برنامه هستین. در خدمت دکتر نوذری گرامی هستم با یک موضوع خیلی مهم راجع به اصلاحاتی که قراره در سازمان غذا و داروی آمریکا و کلا در وزارت بهداشت آمریکا قراره اتفاق بیفته یا قولش داده شده که رابرت کندی پرچمدارش هست و اصلا شعار ماگا یا میک امریکا گریت اگین ترامپ رو تبدیل کرد به ماها، یعنی میک امریکا هلتی اگین، یعنی آمریکا رو سالم کنیم دو مرتبه. و خیلی ها میگن که یعنی خیلی از پزشکان و بزرگانی که در این زمینه تخصص دارن میدونن که این اشکالات در سیستم غذا و دارو هست در آمریکا، ولی این وعده های رابرت کندی رو یه جور قولهای بیپایه میدونن و فکر میکنن که نمیتونه این کار انجام بده. امروز با دکتر نوذری میخوام راجع به این موضوع صحبت کنیم. یکی اینکه چقدر اهمیت داره این مسئله و اینکه آیا واقعا شدنی هست کارهایی که رابرت کندی قول داده انجام بده برای سالم کردن آمریکا دو مرتبه یا نه. میریم پیش دکتر نوذری گرامی. دکتر جان درود بر شما. درود بر شما افشین گرامی و بینندگان گرامی شما به ویژه در ایران. خوشحالم که در خدمت شما هستم و در مورد این موضوع صحبت میکنیم. شاید یکی از مهمترین برنامه‌های ما باشه. سپاسگزارم از اینکه دعوت برنامه رو قبول کردیم. بله خیلی مسئله مهمی است، چون من میشنوم مثلا بودجه‌ای که خرج سلامتی، تو خود صحبت‌های رابرت کندی بود که بودجه‌ای که خرج سلامت در آمریکا میشه 2 برابر بودجه پنتاگون هست، یعنی نزدیک 2 تریلیون دلار داره پول خرج میشه و هیچکس بیمه نیست در آمریکا مگه آدمایی که درآمدشون خیلی کمه که میفته گردن دولت، یا اینکه هزینه‌های خیلی زیادی مثلا ما $1000 یا بیشتر پول بیمه دارن میدن بعد بخرن بیمهشون از بیرون و در ضمن بسیار هم بیمار هستن. اکثر مردم آمریکا بیماری‌های مزمن دارن مثل فشار خون، مثل کلسترول، قند، از اینجور بیماری‌ها و این خب برمیگرده به اینکه سیستم غذا و داروی اشکالاتی درش هستش که این همه پول داره خرجش میشه و نتیجهش هم به قول خود رابرت کندی بیمارترین مردم دنیا رو هم آمریکا داره با توجه به این همه پولی که داره خرجش میشه. میخواستم نظر شما رو بدونم که آیا واقعا رابرت کندی میتونه این کار انجام بده، میتونه این تغییرات رو انجام بده و این مسئله رو، این معضل رو حل بکنه. به نظر من اینکه ترامپ مثلا میگفتش که ما وقتی به ایران میرسه میگه آقا ما کشور خودمون رو باید درست کنیم و درست شدن خود آمریکا بقیه دنیا رو هم درست میکنه به نظر من، به خاطر اینکه بسیاری از این اتفاقاتی که در کشورهای مختلف به وسیله سیستم امنیتی آمریکا میفته پنهانی، به خاطر اینکه آمریکا اشکال داره، سیستم گاورمنتش و دولتش یه اشکالاتی اینجا وجوده و اگه اینو برطرف بشه خیلی از اون دست‌های پنهانی هم که به دیکتاتورهای مختلف دنیا داره کمک میکنه قطع میشه. حالا راجع به این قسمتش نمیخوایم صحبت کنیم، میخوام راجع به اینکه آیا رابرت کندی میتونه به نظر شما این کار انجام بده یا نه. ببینید اول باید بریم سراغ خود رابرت کندی RFK، ببینیم RFK کی هست و این تیم ترامپ و RFK یا ترامپ RFK ایلان ماسک همین 1 سال پیش 2 سال پیش غیر قابل تصور بود چون RFK رابرت کندی یک دموکرات سرشناس هست، خانواده همه دموکرات بودن. یادمون باشه که عموی او جان اف کندی است، رئیس جمهور ایالات متحده امریکا که در سن 46 سالگی به قتل رسید. پدر او رابرت کندی یکی دیگه از شخصیت‌های برجسته ایالات متحده امریکا، سناتور که او هم در سن 42 تد کندی، ادوارد کندی که چند سال پیش درگذشت. اگر به اینها نگاه کنید و سایر اعضای این خانواده میبینید که همه از دموکرات‌های پرسابقه هستند، اما این آدم این حزب رو به ناگاه ترک میکنه. معتقد هست که این حزب او خیانت کرده، اون حزب عموی او نیست، اون حزب پدر او نیست و یک پیوندی ایجاد میکنه با آقای ترامپ و در حال حاضر معرفی شده به عنوان کسی که قرار هست بره به جنگ شرکت‌های داروسازی، به جنگ فساد در سیستم
پزشکی ایالات متحده امریکا در سیستم درمانی این کشور، یعنی روی هم رفته قرار هست که مسئول یک تشکیلاتی باشه به نام HHS Human and Health Sciences Services که این در زیر بال خودش ادارات بسیار متعددی رو جا داده و بودجه هر کدوم از اونها به راستی بیلیون ها دلار هست. بنابراین فکر میکنم که شاید بد نباشه که بینندگان ما نخست با شخصیت این آدم آشنا بشند و بعد سری بزنیم به صحبت‌هایی کرده، قول‌هایی که داده و یا اینکه آیا امکان پذیر هست که به قول‌های خودش عمل بکنه یا نه. چون یادمون باشه این به راستی یک جنگ بزرگ هست که هیچ کسی تا به حال جرأت حتی فکر کردن به اون رو هم نداشته. یعنی شما در ایالات متحده امریکا رک و پوسکنده مستقیم برید به جنگ شرکت‌های داروسازی، برید به جنگ شرکت‌های تولید غذاهای صنعتی، برید به جنگ حتی دامپروری‌ها، برید به جنگ شیوه کشاورزی. بله، حالا قبل از اینکه به صحبت‌های رابرت کندی الان پخش کنیم، فقط می‌خواستم بگم برای بینندگانمون که چرا کسی جرئت نکرده بره سراغ اینها. به خاطر اینکه اینها شاید از اسلحه فروش، شاید که نه قطعا از اسلحه فروش ها هم بیشتر درآمد دارن از همین طریق. یعنی از یه طرف مردم رو با غذاهای آلوده دارن بیمار میکنن و تمام اینو به صورت مونوپولی در آوردن، از هیچ مسیر دیگه‌ای در این سطح، در این همه، در کل آمریکا فروشگاه‌های زنجیره‌ای و اینجور چیزایی که هست و چقدر غذا ویست میشه، چقدر غذا حروم میشه، از بین میره توی آمریکا و غذاهای آلوده به خورد مردم داده میشه. به واسطه خوردن این غذاها مردم بیمار میشن، بیماریهای مزمن میگیرن که بعد برن 2 مرتبه از همین شرکت‌ها دارو بخرن حالا. و دقیقا مثل کسی که میره بچه‌ها رو معتاد میکنه، یه همچین حالتیه تقریبا. و صحبت از تریلیون ها دلار در سال درآمده و خب کسانی که به یه همچین درآمدی میرسن آدمای قدرتمندی میشن. از سناتور تا نماینده مجلس خریداری کردن، سیاستمداران مختلف خریداری کردن تا بتونن این چرخه رو ادامه بدن و برای همین کسی جرئت نمی‌کنه که راجع به این حرف بزنه. حداقل میتونم بهتون بگم که تو این 20 و چند سالی که من در آمریکا هستم، من شنیدم که خیلی همه میدونن که این اتفاق میفته ولی هیچ کدوم از سیاستمدارا حتی یک بار هم بهش اشاره نکردن و نرفتن به جنگ این کمپانی‌ها. شما هم خب به هر حال در این سیستم پزشکی در آمریکا هستین. درست من میگم، درست سال هاست که میدونن، خیلی از دکترها، خیلی از متخصصین میدونن که همچین اشکالاتی وجود داره ولی کسی اصلا، هیچ سیاستمداری شما شنیدید حالا کسی بیا صحبت کنه راجع به این موضوع؟ نه، چون جان خودتون رو به خطر میاندازید. یعنی شوخی نیست به جنگ شرکت‌های داروسازی رفتن، شوخی نیست به جنگ این تریلیون ها دلار فساد و دزدی رفتن. و یادمون باشه که در خانواده همین آدم 2 نفر به قتل رسیدن، یکی در سن 42 سالگی، یکی در سن 46 سالگی، پدر و عموی او. و خود رابرت کندی 70 سال سن داره، حقوقدان هست و فعال محیط زیست. یعنی از همون روزهای نخست وکالت میکرده در زمینه حفظ محیط زیست. این هم یک سابقه تحصیلی کاره او. پس بریم به اولین صحبتشون. یکی از اتهامات رابرت کندی برای اینکه شخصیتش رو کوچیک بکنن یا بی‌اعتبار بکنن، یه جوری به زبون خودمون ترور شخصیتی، این هستش که میگن که رابرت کندی ضد واکسن هست. حالا میریم این صحبتشو گوش میدیم. So now I'm subject to this new form of censorship, which is called targeted propaganda, where people apply pejoratives like anti-vax. I've never been anti-vaccine, but everybody in this room probably believes that I have been, because that's the prevailing narrative. Anti-Semitism, racism. I have never advised black Americans not to receive vaccines. At one point you say I'm anti-vax, and that's a bad thing. The other moment you point out that all my children are vaxxed. I'm fully compliant with the vaccine schedule myself, except for COVID. بله، این فقط تنها داشت از خودش دفاع میکرد. فکر میکنم در کنگره، یکی از هیرینگ های کنگره بود، درست میگم؟ یه همچین جایی داشت، فکر میکنم داشت از خودش دفاع میکرد
و خب شما حالا توضیح بدین که چی شد اینجا الان. گفتش که من مورد حمله پروپاگاندا هستم و اتهاماتی به من زده میشه که واقعیت ندارن، که من ضد واکسیناسیون هستم، یا من ضد یهود هستم، یا من ضد سیاه‌پوستان هستم، و اشاره کرد به این که خودش حتی بیشتر واکسن هاش رو زده جز واکسن کووید، به اون اعتقادی نداشته. در این مورد صحبت کرد. این رو هم اشاره کنم که اگر دقت کرده باشید زمانی که صحبت میکنه صدای شفافی نداره و این یک بیماری نورولوژیک هست که دوچارش شده مدت هاست و ایجاد یک نوع اسپاسم میکنه در حنجره این آدم و به خاطر این هست که شیوه صحبت کردن شفاف نیست. بله. خب اتفاقا خیلی هم خب تو شوهای مختلف آدم مشهوری هستش که تو شوهای مختلف هم بوده، از جمله یه برنامه معروف تلویزیونی است که بیل ماهر در شبکه HBO اجرا میکنه، خیلی پربیننده است. اونجا هم جز مهمانان بیل ماهر هست و داره بیل ماهر داره ازش سوال میکنه. این تیک هم باز راجع به همین ضد واکسن بودنش هست. اینم با هم میشنیم و بعد ادامه میدیم صحبت. Well, I agree with that too. I believe that people want a vaccine, that they should be able to get it. I'm not anti-vaccine. What I say is that... Well, people think you are. Well, I know, but that's because I'm called that because it's a way of silencing me. But I have said for 17 years, I'm not anti-vaccine. I just want good science. I want people should be able to make informed choices. I am against vaccine mandates. Why can't... I am too. I'm not against vaccine. خب اینجا میگه که من ضد واکسن اجباری هستم. من فقط یه موضوع رو توضیح بدم. این داستان واکسن کووید، خب واکسن رو اومدن همینجوری به همه مجانی به اصطلاح زدن، ولی خب در حقیقت مجانی نبود. اینا دونه‌ای فکر می‌کنم دونه $100 $50 $60 پای دولت حساب شد و دولت مجبور شد به خاطر اینکه جلوی پندمیک رو بگیره یک قانونی پاس کردن، فکر می‌کنم در کنگره، که دولت بیاد یه بودجه چند تریلیون دلاری رو بذاره برای کی؟ برای کسانی که واکسن ساختن. باز کیان همون کمپانیای داروسازی هستن مثل فایزر و مدرنا و اینا. و این حالا کسانی که اومدن گفتن آقا این واکسن به درد نمیخوره، این واکسن دروغه هستن، خب مسلما یعنی دارن این درآمد میبرن زیر علامت سوال و بهشون حمله شد که آقا اینا ضد واکسن هستن. درست میگم من دکتر جان راجع به این؟ دقیقاً اشاره به این میکنه که من ضد واکسن نیستم. من مخالف واکسن هایی هستم که پایه و اساس علمی ندارد، یعنی روشمندی های علمی رو دنبال نکردن. که اگر خاطرتون باشه در مورد همین کووید 19 واکسن کووید 19 زمانی که بیرون آمد ادعا شد که 94% موثره. یک کمپانی دیگه اعلام کرد 96%. حتی آقای پوتین اعلام کرد که نه مال ما 100%. یعنی همه رقم ها بالای 90 بود و بعد ما دیدیم که اصلا نه. 1 بار، 2 بار، 3 بار، 4 بار، 5 بار، 6 بار، 7 بار همینطور آدم ها رو واکسن میزنن. و باور کنید اونطوری مردم رو شستشوی مغزی داده بودن که اگر شما پس از واکسن هم میمردید میگفتید که خوب شد واکسن زدم، ولی زودتر میمردن. یعنی تا این اندازه مردم در صف میایستادن. اما در هر صورت شک و تردیدی رو هم ایجاد کرد که چگونه است که در کشورهایی که این واکسن ها رو استفاده زدن میزان مرگ و میر در کشورهایی که نزدن حتی بیشتر هست و عوارض اون. و اگر شما دقت کرده باشید به مطالعاتی که این واکسن ها انجام دادند، بارها در برنامه خودم 3-4 سال پیش توضیح دادم، یک توضیح کوتاه. در اونها استراتیفیکیشن انجام نشد. یعنی داوطلبین خردسال و میانسال و کهنسال برید بالا همه رو در یک سبد گذاشتن، در حالی که شما بایستی که استراتیفیکیشن انجام میدادید. 0 تا 5، 5 تا 10 ساله، 10 ساله تا 15 ساله، 15 ساله تا 20 ساله و اینها رو جداگانه بررسی کنید. اما در صورت به قدری پر از خطا بودن اون متدولوژی. اینجا اشاره RFK رابرت کندی به این هست که من مخالف واکسیناسیون نیستم، من مخالف واکسن هایی هستم که پایه و اساس علمی ندارن، یعنی روشمندی اونها زیر سوال میره. گرچه مقالاتی هم چاپ کرده باشن، اما آیا کیفیت اون مقالات، کیفیت اون پژوهشنامه ها، کیفیت اون روشمندی
خوب هست یا نه، دارای اعتبار علمی هست یا نه. بله. پس حالا میخوایم یه مقدار برگردیم به گذشته رابرت کندی که اشاره کردیم که هم عموش کشته شد، هم پدرش کشته شد. پدرش اومد قرار بود که دو مرد بعد از اینکه عموش که جان اف کندی باشه ترور شد، که هنوز ترورش در پرده از ابهام هست، معلوم نشد بالاخره چه جوری کشته شد، برای چی کشته شد، کیا واقعا پشتش بودن، که قراره یکی از مدارکی که قراره به اصطلاح دیکلاسیفاید بشه، از حالت سری در بیاد، مدارک قتل عموی ایشون است. برادرش که پدر رابرت کندی باشه، اون اومد اعلام کاندیداتوری کرد در حزب دموکرات. در همون به اصطلاح انتخابات مقدماتی حزب دموکرات در یک هتلی توسط یک پسر جوان فلسطینی کشته شد و اینم باز اونم به نظر من در حالی از ابهام هست. معلوم نبود که خب این پسر فلسطینی از کجا اومد و چجوری تونست انقدر نزدیک بشه. فیلم های زیادی هم هالیوود ساخت راجع به این. به هر حال حالا می‌خواستم شما اگه ممکنه شما توضیحاتی بدین راجع به رابرت کندی. قتل رابرت کندی مهم هست چون 42 سال داره، بسیار موفق هست و میره که رئیس جمهور ایالات متحده امریکا بشه. شانس بسیار بالایی داره، در انتخابات مقدماتی هم پیروز هست. اما قتل رابرت کندی ضربه بسیار سختی به پسر او میزنه که نام اون هم رابرت کندی هست، رابرت کندی جونیور. 14 سال سن داره و در 15 سالگی به هروئین معتاد میشه و RFK که امروز میخواد بره به جنگ این شرکت های داروسازی. خودش در سن 15 سالگی دچار اعتیاد هست به یک ماده بسیار خطرناک و این اعتیاد ادامه پیدا میکنه. ضربه سختی خورده بوده به اون. عمو نخست به قتل رسیده، چند سال بعد پدر. اما خوشبختانه همتی میکنه و خودش رو نجات میده، یعنی از زندان هروئین خارج میشه. این واقعا این قصه، این بخش از زندگی رابرت کندی. بنابراین نام پدر رابرت کندی است، نام پسر هم رابرت کندی است. بله، اینم یه رسمیه توی آمریکا، این کارو خیلی انجام میدن که نام خودشون رو میذارن رو فرزند اول پسرشون. و بعد حالا به هر حال صحبت‌های بعدی که هستش که ازش خب بعدن خب حملات زیادی بهش میشه. یکی از اتهاماتش اینه که میخواد مثلا یه آنتی واکسن یا مثلا ضد واکسن یا آدم غیر علمی هست که کوچیکش بکنن، ترور شخصیت بکنن. یکی دیگه از اتهاماتش اینه که این الان میخواد بیاد تمام این دیپارتمنت های مختلف دولتی رو ببنده، از بین ببره همه رو، و این باز خطرناکه. خود به خود یه سری آدمایی که دارن توی این مراکز کار میکنن، کارمنده ساده، اینا خب خود به خود یه زاویه‌ای پیدا میکنن با این آدم. من یادمه این روش ها، یعنی میخوام بگم پترن و الگوش تقریبا یه جوری. من یادم زمانی که الکتریسیته، یعنی یادمه که تو این مطالعاتی که داشتم، تحقیقاتی که داشتم میدم، زمانی که الکتریسیته میاد به بازار، اون زمانی هستش که کمپانی راکفلر بزرگترین فروشنده نفت چراغ هست، همون چیزی که ما بهش میگیم نفت سفید تو ایران. و خب مسلما اگه مردم با چراغ بتونن، با لامپ بتونن خونهشون روشن کنن، دیگه نفت نمیسوزونن، در نتیجه اونا ضرر میکردن. موقع هنوز بنزین، یعنی موتور انقدر ساخته نشده بود که بخوام بنزین بفروشن. و یه تبلیغات گسترده شد راجع به اینکه چقدر این نفت چراغ بهتر از برقه و برق چقدر خطرناکه، باعث آتش سوزی میشه. این کاملا برعکس. و این میخوام بگم یک الگوه. یا زمانی که خلاصه تو انتخابات‌های بعدی مثلا بین مکنلی و برایان، اگه اشتباه نکنم میگفتن برایان ضد سرمایه‌داری است، در نتیجه تمام کارگرای کارخونه‌ها بیکار میشن و اینجوری کارگرا رو یه جوری وادار کردن که برن به مکنلی رای بدن که در حقیقت به ضررشون بود. یعنی میخوام بگم یه الگوه. الان هم رابرت کندی رو اینجوری ترور شخصیت میکنن که این میخواد بیاد این ادارات رو از بین ببره. و حالا یه صحبتی رو چون این خبرنگاری ازش میپرسه، این با هم گوش میدیم و برمیگردیم به برنامه دو مرتبه.
there are entire departments like the nutrition departments at FDA that have to go, that are not doing their job. They're not protecting our kids. بله ازش میپرسه راجع به این که میگه که آیا مثلا میخوای تو جمع بکنی، میگه بعضی از دیپارتمنت ها رو باید جمع بکنی، مثلا یه مثالی میزنه. خواستم نظر شما رو بدونم. میخواد بیشتر ادامه بدید تا باشه. پس یه قسمت بعدی یکی دیگه از مسائل خیلی مهم در آمریکا مسئله چاقی هست. بله. و این مسئله چاقی هم یعنی توی آمریکا شما باید بیاین توی آمریکا متوجه بشین که داستان چاقی چیه. یعنی چاقی اون چیزی که شما در ایران یا حتی در اروپا میبینین نیست. در آمریکا یه چیزی فرای اونه، یه چیزی ورای اونه. نوع عجیب غریبی آدم‌ها چاق میشن. یعنی آدمای جوون سنای پایین در مثلا دهه 20 سالگی یا کمتر دچار چاقیایی هستن که هیچ جوری قابل توجیه، یعنی نمیشه بگین چون غذا زیاد خورده. به نظر من غیر قابل قبول. حالا صحبت رابرت کندی رو در این زمینه میشنویم با هم. America, 74% of Americans are now overweight or obese, and 50% of our children. 120 years ago, when somebody was obese, they were sent to the circus. There were case reports done about them. Obesity was almost unknown. In Japan, the childhood obesity rate is 3% compared to 50% here. بله میگه در ژاپن 3% ریت بچه های چاق، در آمریکا 50%. و اینکه مثلا میگه سالهای گذشته 100 سال پیش مثلا آدمایی که اینجوری چاق بودن میبردن تو سیرک نشونشون میدادن به عنوان یه چیز عجیبی که مثلا شما نمیدیدی، اینقدر یعنی کم بود. و حالا میخواستم نظر شما رو بدونم در این مورد. و اینکه 74% از امریکایی ها چاق هستند. و 50% از کودکان چاق هستند. اینجا بسیار مهم و اون احساس گناه کردن در بچه ها. یعنی میخواد بگه که این کودکان ما که چاق هستند، ما سیستم اونها رو سرزنش میکنه، یا بزرگسالانی که چاق هستند سیستم اونها رو سرزنش میکنه نه خودش رو. در حالی که میگه ما بیشتر از گذشته غذا نمیخوریم. شاید اون چیزی رو که ما میخوریم، اون چیزی که وارد بدن ما میشه غذا نیست واقعا. حالا نمیخوام بیشتر توضیح بدم تا خودش صحبت کنه. بله صحبت‌هاشو ترجمه کنه. اما عدد و رقم هایی که داد واقعا جالب بود. خود شما اشاره فرمودید، تکرار میکنم. حدود 120 سال پیش شما آدم چاقی در ایالات متحده آمریکا پیدا نمی‌کردید. اگر میشد در یک سیرک بوده که مردم پول بدن بلیت بگیرن و او رو تماشا کنن. 3% میزان چاقی در کودکان ژاپن در مقابل 50%. یعنی از هر دوتا یکی. و بالای 74% کل جمعیت مردم امریکا چاق هستند. و این چاقی رو هم که به اون اشاره میکنه، شما با آدم‌های 170 180 پوند نه، شما میرید به راحتی بالای 250 300 که همه جا میتونید اونها رو ببینید با سن‌هایی که. بله. و این که مثلا 3% 50% تقریبا 20 برابر میشه. یعنی 2 برابر 3 برابر، نزدیک 20 برابر. خیلیه. این عدد کوچیکی نیست اصلا. گوش می‌کنیم صحبت‌های بعدی رابرت کندی در رابطه به همین که چرا بچه‌ها رو محکوم میکنن. A generation of kids that are swimming around in a toxic soup right now. And we need to, we're betraying them. We're supposed to be taking care of our kids, and we're letting these industries corrupt our agencies and mass poison them. And, nobody in the world has a chronic disease epidemic of the kind that we have in this country. چی گفتن الان رابرت کندی اینجا؟ میگه ما داریم به کودکان خودمون خیانت میکنیم. از این واژه استفاده کرد، خیانت به کودکان خودمون، به فرزندان خودمون. و در بخش دیگری هست که این رو میگه، ولی بعد نیست شاید همین حالا بگم که میگه اون اداره‌ای که مسئول حفظ یا امنیت این غذاها هست در
FDA با درش رو تخته کرد. یعنی میگه نگاهبان جان شما رو واسه اخراج کرد، چون نگاهبان جان شما قاتل جان شماست. خب میدونید که همین جمله بندی خیانت یا تعطیل کردن یک اداره بزرگ میتونه هزاران نفر رو دچار تشویش بکنه. این آدم قراره بیاد که درو کنه، اومده که واقعا دست به یک شخم‌زنی درست حسابی انجام بده. اما برای اینکه منصف باشیم این را اشاره کنم که در گذشته صحبت‌های غیر علمی هم کرده که الان گاه به گاه میرن اونها رو پیدا میکنن و بزرگشون میکنن. این رو هم باستی واقعا اعتراف کرد. اما اون چی که در حال حاضر مهم هست که یکی از بزرگترین اتهاماتی که به اون میزنن که آنتی واکس هست، ضد واکسیناسیون هست، خب خوشبختانه با صدای بلند چندین بار تکرار کرده و توضیح هم داده و من فکر کنم این مسئله مهم هست. از این به بعدش واقعا کسی جرئت نکرده که او رو به چالش بکشه. یعنی از این به بعد به صحبتاش که گوش خواهیم کرد، به اتفاق شما افشین گرامی، از این به بعد در موردش کسی او رو چالش نکرده. هم حزب دموکرات هم حزب ریپابلیکن یک جورایی اون رو تایید کردن. اما اون چیزی که رابرت کندی رو منحصر به فرد میکنه این جرأت کردن است، چون از این به بعد هست که واقعا جرأت میکنه که میره به نبرد شرکت‌های تولید کننده مواد غذایی. بله، یعنی نبرد در حقیقت یک سری آدمایی که یا یک سری شرکت‌هایی که واقعا انقدر سرمایه دارن، انقدر ثروت دارن که به اندازه یک کشور امکانات در اختیارشون هست، چه از نظر امکانات انسانی چه از نظر امکانات مالی، و از آدمای قدرتمند به خدمت میگیرن، آدمای قدرتمند سیاسی منظورم. صحبت‌های بعدی رابرت کندی در همین زمینه رو گوش میدیم، راجع به اینکه چه کارهایی میخواد انجام بده، یا اینکه همین مسئله رو به هر حال مطرح میکنه که چه مشکلی وجود داره. Of the national obesity epidemic. The biggest myth is that if you're obese or overweight, it's your fault. Today, 3/4 of American adults are obese or overweight, including 40% of American teenagers. Back when I was growing up, childhood obesity was almost unheard of. But you don't need statistics to know that something has changed. Look at the photographs of beaches or state fairs from the 1950s. Something has changed, and it isn't human nature. We haven't suddenly become lazy or gluttonous. What has changed is our food system, our diets, and the hormone-disrupting chemicals in our food, in our water, and our soil. We are being mass poisoned. Today they tell you that you have obesity like it was some kind of contagious disease. They treat it as if your body malfunctioned, and they give you a shot to control it. Or they make it about your lack of self-control. Well, that's an insult to anyone who has tried and struggled to lose weight. So what are they ignoring when they make it all about you and your body and your willpower and your character, and the solution is always a shot or a pill that somebody is going to cash in on? What they're ignoring is a food supply that's loaded with high fructose corn syrup and seed oils and hundreds of artificial additives and flavors and processed carbohydrates that don't exist in nature and that are banned in other countries. They ignore a skewed system of subsidies that make these unnatural, ultra-processed foods cheap. They ignore chemical contamination from pesticides that is wreaking havoc on our body. بله، دکتر جان گوش می‌کنید. بله، خیلی جالب بود. میگه ببینید کاری به استاتیستیک نداشته باشید. برید کنار دریا. ما این همه عکس داریم، بین اشاره میکنه. برید کنار دریا و به عکس کنار دریا در سالهای 1950 نگاه کنید. برید به همون کنار دریا به آدم‌ها امروز نگاه کنید. ببینید اون روز اندام‌ها متناسب هست، امروز غیر قابل باور هست. حتی در تینیجرها که اینقدر حساس هستند میزان چاقی 70% هست. و بعد اشاره میکنه به اینکه اون چی که تفاوت کرده اون خوردن ما نیست، اون چیزی است که ما را میخوریم، اون چیزی است که در مواد غذایی ما کردن. و میگه که این سیستم تمایل داره که شما رو چاق کنه، دیابتیک بکنه، بیمار قند، فشار خون، تا شما رو درمان کنه. و برای درمان شما به شما دارو میدن، برای درمان شما به شما مواد دیگری رو هم میدن.
یعنی روی خود شما سرمایه گذاری نمی کنن، روی اون بدن شما سرمایه گذاری میکنن، نه روی خود شما، نه روی اون آگاهی های شما، نه روی اون که به چه دلیل این اتفاق ها افتاده. و بعد میگه اگر برید به سراغ غذاها، شما موادی رو در اون میبینید که در بسیاری از کشورها حتی خلاف قانون هست. غذاهای پروسس شده، اضافه کردن مواد شیمیایی، اضافه کردن قند، اضافه کردن این پستیسایدها که از طریق مزارع وارد میوه‌جات میشه، غذاها میشه و به بدن شما میرسه، یا تولید غذاهای ارزون بی ارزش خطرناک. به این واقعا اشاره میکنه، یک مروری کرد بر همه اونها. بنابراین برای اینکه خلاصه کنم این صحبت آخر اون رو، این هست که شما رو با غذا بیمار میکنن، شما رو با غذا مسموم کنن تا بعد از طریق دارو و درمان یک بازار دیگری رو ایجاد کنند. یعنی به طور کرونیک مزمن، هدف این هست که مردم امریکا رو بیمار و چاق و دیابتیک و با فشار خون بالا نگه دارند. بله، یعنی خود این چاقی به هر حال میشه گفتش که مادر یه سری بیماری هست، مثل همین فشار خون و کلسترول و اینجور چیزا. ولی یه چیزی که شاید یه بخشی از همین ووک کالچر یا همین بخش فرهنگ ووک هم بود، این بود که چاقی چیز بدی نیست، چیز خوبیه اصلا. مثلا قهرمان بعضی از فیلم‌های هالیوودی هم یه آدمایی بودن که در این حد چاق بودن و حتی جایزه اسکار هم می‌گرفتن. یعنی می‌خواستم بگن که این اصلا چیز، حتی مثلا بعضی از مانکن‌ها، بعضی از مدل‌ها، اینا رو همه رو آدمای چاق انتخاب می‌کنن که یعنی مثلا مشکلی نداره، راحت باشین با این چاقی به این شکل. یعنی حالا مثلا میگم انقدر درصدش قبلا کم بوده، تازه اون موقع هم که کم بوده به این شکلی که الان هست نیست، اصلا چیز باور نکردنی این چاقی که الان هست. و در آخر هم راجع به راه حل رابرت کندی هست که میگه که چطور میشه اینو برطرف کرد و درست کرد. به جای اینکه ما قبول کنیم که خیلی خوب مردم مثلا فرهنگشون عوض شده، زیاد غذا میخورن، بد غذا میخورن، به جای اینکه تقصیر بنزیم گردن مردم، ما چیکار میتونیم بکنیم که این آرزه برطرف شه؟ گوش میکنیم به صحبتاش. Let me tell you what we're going to do about it. We're going to change the subsidies so that everyone can afford safe and wholesome food. We're going to get industry money out of government so that consumers and doctors can actually trust our agencies again. We're going to make school lunches nutritious again. We're going to ban harmful chemicals from the food supply. We're not going to force or coerce or shame anyone. We're going to lower the costs and lower the barriers and get rid of the perverse incentives and clean out the chemicals so that the American people won't be swimming upstream anymore through a soup of toxic substances just to be healthy. بله، این راجع به راه حلی بود که رابرت کندی پیشنهاد میکنه. به نظرتون چقدر شدنیه؟ اولا توضیح بدیم که چی بود این راه حلش. نخست گفتش که باعث دست سرمایه‌های بزرگ رو کوتاه کرد. Conflict of interest، یعنی شرکت‌های بزرگ تا خرخره در سازمان‌های ما نفوذ کردن، دست اونها رو باستی کوتاه کرد. و بعد غذای سالم دادن، این احساس گناه کردن رو کنار گذاشتن که مردم امریکا رو به اصطلاح در رو سربالای شنا نکنن با خلاف جریان خارج کردن مواد شیمیایی، سر و سامان دادن به تولید مواد غذایی، کشاورزی، موادی که میشه استفاده کرد و قابل خرید کردن غذاهای سالم برای امریکایی ها، یعنی پایین آوردن قیمت ها، یعنی غذای خوب و سالم گرون نباشه که شما مراجعه بکنید به غذای $1-2 در این همبرگر فروشی ها برای نمونه، یا این نوشابه ها که اون معده خودتون رو پر بکنید بگید که آره سیر شدن. بنابراین به همه شدنی است. یعنی برنامه‌هایی رو که پیشنهاد میکنه واقعا همه شدنی است. چرا شدنی است؟ چون بار دیگه تکرار کنم، در این مورد کسی جرئت نمیکنه به او حمله کنه. کسی نمیتونه بگه نه بی خود میگی همه مردم ما مثل ورزشکارا هستن، یا نه بی خود میگی غذاهای ما سالم هستن یا پروسس شده نیستن. برخلاف واکسیناسیون مرتب سری میزنن به خطاهای اشتباهی که اینجا اونجا کرده بوده در سالهای گذشته. اما در هر صورت موضعش امروز کاملا واضح و مشخص و روشن هست.
پس و یعنی قول هایی که میده شدنی، هم اینو می‌خواستم ببینم. 100% شدنی هست. امیدوارم که پیروز بشه. من حس میکنم که حسن نیت داره. من حس میکنم که واقعا میخواد کاری برای میهن خودش انجام بده و حس میکنم که توانایی این کار رو داره. یک دلیل بزرگ، چون این آدم شجاعی هست. یعنی حرفهایی رو میزنه که میتونست سرش رو برباد بده. اصلا به اعتقاد من شانس آورده که هنوز زنده است، به ویژه در خانواده‌ای که به قتل رسوندن اونها مرتب رخ داده، حتی در مقام‌های بالا. شما تصورش رو بکنید، عموی او یک رئیس جمهور هست، او رو با تیر زدن، هنوز که هنوزه اعلام نمی‌کنن چه اتفاقی افتاده، و بعد پدر او رو با تیر میزنن به راحتی، میگن آقا یک فلسطینی اومد اون رو زد، و هنوز که هنوزه کسی نمیدونه واقعا پشت پرده چی میگذشت. این رو هم به راحتی میتونن حذف کنن. به خاطر همین میگم که واقعا هم حسن نیت داره، هم خوب خودش رو بیان میکنه. به اعتقاد من یعنی نگذاشته این ضعفی که در حنجره های او هست، که گفتم پیش از این هم، به خاطر یک بیماری نورولوژیک هست، چیز خاصی نیست که باسی نگران اون باشیم. یعنی میتونه کاملا خودش رو بیان بکنه. با این وجود به اعتقاد من تا به حال به دل مردم هم نشسته، مردم هم از اون پشتیبانی میکنند و قرار هست که دولت آینده ایالات متحده امریکا هم سرتاپا پشت سر او باشه. بنابراین کاملا امکان پذیر هست. بله، امیدواریم که موفق بشن کلا. و خیلی مسئله مهمی است و به هر حال این کسانی که این سرمایه ها در دستشون هست، همون کسانی هستن که در زمینه کمپانیای اسلحه سازی و اینجور چیزا هم سرمایه‌گذاری کردن، پول دارن اونجاها، و خلاصه همون سیاستمدارانی هستن که کمک میکنن که اتفاقای بدی در جاهای مختلف دنیا بیفته. یعنی به نظر من این تغییری که حتی در سیستم سلامت آمریکا داره میفته، به خاطر این همه پولی که درش در جریان هست، میتونه دست خیلی از آدم‌ها رو قطع کنه از قدرت کلا. و این اتفاق خوبیه برای بشریت، خوبه، نه فقط برای آمریکا، برای همه انسان‌ها خوبه به نظر من. و یه چند تا ویدیوی دیگه آماده کردیم راجع به یک مسابقه تلویزیونی هست. حالا شما خودتون قبل از اینکه این ویدیو رو بشنوید توضیح بدین که اینا بین چه کسانی داره انجام میشه این مسابقه تلویزیونی. این یک گفتگو هست بین کومو که پیش از این در CNN کار میکرد و رابرت ردفیلد. چرا این گفتگو مهم هست؟ چون رابرت ردفیلد یکی از برجسته ترین ویروس شناسان امریکاست و مدیر CDC Center for Disease Control که از مهمترین سازمان‌های بهداشتی ایالات متحده امریکاست. و این آدم عضو کمیته‌ای بود که در زمان ترامپ رفت به مبارزه با کووید، زمانی که کووید وارد ایالات متحده امریکا شد، به همراهی فوچی و خانم دبرا بریکس. اما یکهو اومد و دست اینها رو رو کرد. یعنی زمانی که کنگره امریکا تک تک اینها رو به زیر بازخواست بردن، اگر خاطرتون باشه، چون فوچی به اندازه دروغ گفته بود، به اندازه حیله‌گری کرده بود و اونجا پرسش و پاسخ بود. برخلاف انتظار همه، این رابرت ردفیلد یک چیزی رو گفت که همه رو به حیرت در آورد. گفت اول از حضور من تا اونجا که میشد در این گفتگوها جلوگیری میکردن، در حالی که همین آقای فوچی در گفتگوهاش مرتب با آقای آلبرت بوغلا مدیر شرکت فایزر یا آقای گوتلیب که در CNN مرتب برنامه داشت و هیچ وقت نمیگفتند که این آقای گوتلیب که پیش از این در FDA کار میکرده، در اون زمانی که با اون مصاحبه انجام میشه بخشی از شرکت فایزر هست. و بعدم آقای پیتر دازک و اون رسوایی بزرگ که NIH امریکا بودجه رو در اختیار ووهان چین قرار میده، اون آزمایشگاه چین قرار میده برای آزمایش روی ویروس کووید، و به دنبال اون از طریق پیتر دازک میلیون ها دلار دیگه پول پامپ میکنن در این آزمایشگاه در چین، که نتیجه اون این میتونه باشه که این در واقع ایالات متحده امریکاست، این دار و دسته فوچی هستن که این مبالغ رو، این پول رو وارد این آزمایشگاه
چینی میکنند و با میکروب شناسای اونها هم در ارتباط بودن سالها، چون بسیار از اونها در مریلند فارغ التحصیل شده بودن، با اونها آشنایی داشتن واسه gain of function، یعنی برای اینکه ویروس ها رو توانمند کردن ویروس ها، که حالا دیگه نمیخوایم در این مورد صحبت بکنم. اما به قدر این مصاحبه مهم هست که الان شما پخش میکنید، چون در اون طرف خط شما یک آدمی رو دارید که به راستی یک دانشمند هست و یک موقعیت بسیار بسیار بالایی داشته و ویروس شناس هست و بد نیست که نظر او رو هم بشنویم، چون بخشی از دولت هم بوده، بخشی از همین سیستم بوده، سیستمی که RFK قرار هست بره به نبرد با. بله این همه مثل زنجیره به هم بستن. پس میشنویم با هم. Deal with the what first. No, let's deal with the with the what first, not the who. You can't end these things. They are part of our culture. Diabetes, chronic disease, fat kids, fat people. You're never going to fix any of it. It's just a promise. Do you believe that? No. Why? I think, and that's really important, Chris, that you brought that up first, because I think fundamental to this mission to make America healthy again is you first and foremost have to believe it's possible. And I'm always reminded about Bobby Kennedy's uncle when he said in 1962, we're going to put a man on the moon before the end of the 60s. And every... بله کومو میگه که ببینید این میخوایم دیابتیک رو از بین ببریم، چاقی رو از بین ببریم، حرف هست، واقعا عملی نیست، حرف زدن هست. تو چی فکر میکنی؟ میگه نه اینطور نیست، عملیست و این من رو به یاد عموی رابرت کندی اندازه، زمانی که در سال 1962 اعلام کرد به ایالات متحده امریکا که ما خواستار رفتن به کره ماه هستیم تا پیش از پایان سالهای 60 و این اتفاق هم افتاد. بنابراین بایستی معتقد بود، نخست معتقد بود و این کار شده نیست، بعد باور کرد که میشه، باز باور داشت به خودش. بله صحبت دوم گوش میدیم. accomplish the mission. So even if he knows it, Trump won't really value it because he's not exactly a picture of fitness consciousness. And just because they want to do it, it could also be a delusion, Bob, because you can't change these government agencies, let alone our culture. Response. Yeah, I don't agree with that again, Chris, and you know I have great respect for you. I think... Well, I don't agree with it either, but that is the argument against it. My whole life is about fitness. My wife runs a wellness company. I believe in it, but why should America? Well, I think the first is to realize where we're at. We're at a critical junction in the health of America. When President Kennedy was president, we had about 3% of the American public was obese. Mm-hmm. Right? We're now over 40%. And some people think we may be as high as 70%. So isn't that proof that you can't fix it? No, it's a proof that we've ignored it. Mm-hmm. And I think Kennedy's on to one of the key elements to fixing it. It's not that we are eating more. It's not that we're exercising less. I think he's really on to something. It's that what we put in our body not as healthy. And this idea of hyper-processed food and the idea we know it. And that can be changed. No. Here's my pushback, Bob. I got it. Here's what it is. تا قبل از اینکه به این قسمت بپردازیم تا همینجا شما بگین که خب صحبت جالبی شد اینجا. بله. خیلی جالب بود. خب مصاحبه کننده اشاره میکنه به این که میگه خود ترامپ رو نگاه کنید. خودش که بدن قهرمانانه نداره. خب ترامپ چاق هست و این بخشی از کالچر ماست، بخشی از فرهنگ ماست و نمیشه رفت به مبارزه با این فرهنگ. یعنی حالت دید منفی داره و اون اشاره میکنه که نه اینطور نیست، میشه رفت به مبارزه با اون. میگه در زمان عموی رابرت کندی میزان چاقی 3% بوده، در حال حاضر 40 تا حتی 73% فکر میکنم گزارش میشه و ما بیشتر از گذشته نمیخوریم، ما کمتر از گذشته هم ورزش نمی کنیم، اما اون چه که در بدن ما گذاشته میشه اونی که مشکل ما هست. و میگه رابرت کندی انگشت روی مسئله بسیار مهمی گذاشته، یعنی نمیره به سراغ شما بگه گناه از شماست، میگه گناه از اون سیستمی هست که یک چیزی داره وارد بدن ما میکنه
که امروز مردم ایالات متحده امریکا رو کاملا از لحاظ وزنی دگرگون کرده و باز اشاره به این میکنه که این کار امکان پذیر هست، میشه رفت به جنگ با این فرهنگ. در حقیقت اما اگرهایی هستش یا تردیدهایی هستش که در ذهن مردم گذاشته میشه، ناامیدی که نه نمیشه به این دلیل. مثلا ترامپ خودش اینجا، البته ترامپ مثلا 80 سالشه، به نظر من برای آدم 80 ساله خیلی هم سالمه، به نظر من اینجوری به نظر میرسه در ظاهر حداقل. یا اون چاقی که مثلا رابرت کندی راجعش صحبت میکنه، ترامپ تو اون کاتگوری نیست، چون اون چاقی یه جور دیگه است، اصلا این شکلی نیست. و به هر حال حالا میخوام بگم تردیدهایی که میذارن. حالا میریم اون قسمت آخر مصاحبه رو ما هم میشنویم. Back, Bob. I got it. Here's what it is. And I'll double layer it and I'll let you address it. Here's the thing. Can, yes. Will, no way. These companies that have found cheap ways to feed America, they have the leverage. They control the agencies. There's a revolving door. You're one of the only guys who didn't go right back into the private sector. You're doing research in your own practice. They have too much control to get regulated in a way that will make the food what Bobby wants it to be. And Bobby is a kooky anti-vaxxer and won't capture the trust of the American people because of that. Address both. Yeah, first, for sure, I know that Bob Kennedy is not an anti-vaxxer. You know, I'm one of the biggest advocates of vaccines probably in public health. And I know for a fact that Kennedy's not an anti-vaxxer. What he wants is transparency about vaccines and have an honest dialogue about it. He's not anti-science. Again, he wants transparency about vaccines. I remember when I was a young doctor and I felt that we should go for a class action suit against the tobacco industry. And everybody told me I was nuts. Would never happen. This was in the 70s. And in fact, when I look at where we are today, we actually recognize that the tobacco industry was not in the interest of the health of the American public. And we've changed that. Mm-hmm. I believe we can do the same here. We have to be honest. We have to be consistent. But I do think Kennedy has the leadership capacity, commitment and passion to get this accomplished. خب اینجام راجع به این که میگه که خب آره اینا میخوان ولی نمیتونن، به خاطر اینکه این کمپانی انقدر قوی هستن که نمیتونن. بله. بله میگه این کمپانی به قدری بزرگ هستن که این حریف اونها نخواهد شد و نفوذ زیادی دارن و پول زیادی دارن. و از اون طرف میگه که خود بابی هم همون رابرت کندی هست. در ایالات متحده امریکا به رابرت بابی میگن و میگه خود این بابی هم به خاطر شهرت بدی که داره در مورد واکسن نمیتونه به اون صورت اعتماد مردم رو جلب بکنه. این رو چی میگی؟ و اون میگه که نه، من موافق تو نیستم. اول رابرت کندی به اعتقاد من مخالف واکسیناسیون نیست، موافق شفافیت هست. شفافیت و ساینتیفیک بودن به اصطلاح، یعنی بر اساس و پایه علمی بودن هست. در این مورد داره صحبت میکنه و اینکه پشن داره برای این کار. در مورد این کار یک از ته دلش میخواد که این کار رو انجام میده و میگه که این من رو یاد جوانی خودم میاندازه. زمانی که خود من یعنی رابرت ردفیلد یک دکتر جوان بودم، یک به اصطلاح شکایتی عرضه کردیم، شکایت دست جمعی علیه شرکت‌های تولید کننده سیگار و به جایی رسید و امروز برای مردم امریکا کاملا مشخص است به خاطر اون مبارزات، صدماتی رو که سیگار کشیدن یا تنباکو به سلامت امریکایی‌ها میزنه. بنابراین از یک سو رابرت ردفیلد که خودش یک دانشمند بزرگ هست اعلام میکنه که نه، این آدم ضد واکسن نیست، این آدم از ته دلش داره کار میکنه، واسه پول در آوردن و واسه شهرت و این حرفا نیست. واقعا هم و غمش رو روی این کار گذاشته، دوست داره که خدمتی به هممیهنان خودش انجام بده و اگر به سابقه کاری خود رابرت نگاه کنید به عنوان یک دکتر جوان در مقابل یک شرکت بسیار توانمند و بزرگ مانند شرکت‌های سازنده سیگار، چرا که نه، میتونه موفق بشه. بله، پس امیدوار باشیم که آمریکا سالم بشه، هلتی بشه. دو مرتبه صحبت پایانی اگه دارین گوش میکنیم. ببینید، میخوام بگم اینو با این تمام کنم که درسی هم بگیریم برای میهن خودمون.
هیچ چیزی نیست که ما نتونیم انجام بدیم. ما با هم پیمانی، ما با هم‌آوایی واقعا تمام دیوارها رو میتونیم کنار بزنیم، مشکلات خودمون رو میتونیم حل بکنیم. یعنی اینم واقعا میتونه درسی برای ما باشه. این به راستی درست هست که این آدم رفته به جنگ اژدها. یعنی کسی تصورش رو هم نمیتونست بکنه که یک آدمی بره به جنگ این شرکت‌های بزرگ و یک آدمی دیگری این قدرت رو به او بده. یعنی آدم دیگری به نام ترامپ که از این سو هست بره به سراغ آدم دیگری که از اون سو هست، یکی از بزرگان حزب دموکرات هست، اون ترامپیست هست، در حال حاضر یکی از بزرگان حزب ریپابلیکن هست و اون آدم بیاد و دست این رو باز بگذاره و یکی قدرتمندترین پوزیشن ها رو به او بده. یعنی این HHS به قدری مهم هست، به قدری ادارات زیادی زیر دست اون هستند، هزاران نفر زیر دست او کار خواهند کرد و این از قبل اعلام کرده که من میام به سراغ تک تک شما، گذشته شما، چه کارهای انجام دادید، با چه شرکت‌های زیر میزی در ارتباط بودید، از چه کسی پول گرفتید نگرفتید. یا FDA امریکا میگه سازمانی که روی این غذاها میذارن این غذا اوکی هست، میشه به فروش بره، میگه این سازمان خودش جنایتکار هست. خیلی جالب هست، کسی واقعا جرئت نکرده به تا اینو بگه. یعنی سازمانی که محافظ هست بگه محافظ جنایتکار هست و من از لحاظ قانونی میرم به دنبال اونها. از اون طرف برخلاف اون اکثر حزب ریپابلیکن اعتقاد به سخت جنین هم داره. بنابراین میبینید که یک آدمی هست که در حال حاضر من زمانی که به او گوش میکنم تنها میتونم آرزوی پیروزی و موفقیت رو برای بکنم. بله، سپاسگزارم دکتر جان. به هر حال یه درس دیگه من گفتم سخن پایانی بعد از این شما نکته گفتین راجع به درس به ایران، پس باید حواسمون باشه که در قوانین آینده ایران، حالا اگه این جمهوری اسلامی اومد پایین و قانون اساسی نوعی نوشته شد، باید حواسمون باشه که سرمایه‌گذاران خب خیلی خوب میتونن تا هر جایی که خواستن سرمایه‌شون بزرگ کنن، ولی اینکه چقدر میتونن در دولت نفوذ بکنن و به چه ترتیب باشه و اینکه راههای ارتباط سیاستمداران و قدرتمندان با سرمایه‌داران چطور باید مانیتور بشه، قطع بشه که این ارتباط به وجود نیاد که بتونن سیاستمداران یا قانونگذاران رو به نوعی کنترل بکنن که به نفعشون قانون بگذرونن. خب داریم میبینیم که در آمریکا به چه عارضه‌ای تبدیل شده که الان مقابله با اون تقریبا مثل یه رویا شده و دارن صحبت میکنن آیا اصلا میشه باش مقابله کرد یا نه. اینم به نظر من یه درس دیگه هست میتونه باشه برای ایران و سیاست ایران در آینده و امیدوارم که به هر حال این راه به جای خوبی برسه. صحبت دیگه اگه دارین گوش میکنیم. ممنون هستم. خوشحال تونستم امروز در خدمت شما باشم. به همچنین. و همه هنانم. ممنون هستم. به همچنین. به امید دیدار. سپاسگزارم. تا بعد. بدرود.